دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. فیلم‌های اکشن دهه 90 میلادی رو یادتونه؟ با اون قهرمان‌های شکست ناپذیرش، آرنولد شوارزنگر افسانه‌ای با بازوها و قیافه‌ای سرد و خشنش. در اون روزها در ایران یه شکست ناپذیر دیگه هم وجود داشت که یک مملکت رو حریف بود. این قول بیشاخ و دم نامحسوس کیه؟ برای رسیدن به جواب این سوال با حوصله تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید. اسم این ویدیو عرف قانون نانوشته غارتگر. وقتی حرف از قانون و مقررات میشه، اول یاد چی میافتید؟ برگردیم به سالهای قبل. همه چیز از اون روزها شروع شد. روزهای خوب بچگی. بچه که بودیم دنیامون به اندازه خونمون بود. اون روزها تو خونمون به غیر از قانون زود خوابیدن و مسواک زدن، تمام قوانین حول و حوش رعایت ادب و احترام به سفره و بزرگترها بود. بعد به سن مدرسه رفتن که رسیدیم، قوانین مدرسه و اجبارهاش انگاری بار مسئولیتامون رو سنگین تر کرد. از به موقع رفتن به مدرسه تا درس خوندن و نوشتن مشقای بیهوده و کوتاه نگه داشتن موهای سرمون تا سرحد کچلی. به نوجوانی که رسیدیم قوانین پیچیده تر شد. از توقف نکردن جلوی مدرسه دخترونه بگیر تا سوار شدن تو قسمت مردونه اتوبوس‌ها و واسطادن تو صف مردونه نونوایی‌ها. جدایی از راه رسیده بود و دیوارهای تفکیک جنسیتی و جدا کردن دخترها از پسرها فرصت صمیمیت و همصحبتی طولانی با دخترهای فامیل و همسایه‌ها رو هم از اون گرفته. البته این قضیه در مورد دخترها نسبت به پسرها هم صدق میکرد. این قوانین نانوشته ولی لازم الاجرای تربیتیمون باعث شکاف عمیق بین دخترها و پسرها شد. تا سن نوجوانی که هنوز خیلی چیزا برامون قطعی و تکلیف نشده بود، به نوعی به نام عرف و مردم چی میگن ها برامون واجب شد. این دیوار جدایی و نامرئی که در نیم قرن اخیر بین دخترها و پسرها کشیده شده، باعث شده که خیلی از این انسان‌ها بدون شناخت مستقیم از هم ولی با فاصله در کنار هم بزرگ بشن، با کمترین درک متقابل از هم. سیر تغییر روابط بین دخترها و پسرها در کوچه و محله و فامیل از خجالت و احترام، رودربایستی و حسرت، سوء تفاهم و عشق و ازدواج و در نهایت شاید به طلاق ختم میشه. تکلیف هیچ کس با طرف مقابلش مشخص نبود. قانون نانوشته و بی‌رحمانه‌ای حتی مخرب‌تر از صحنه‌های اکشن فیلم‌های اون سال‌ها کلمه‌ای بود به نام عرف. تعریف محاوره‌ای و یک جمله‌ایش اینه: مردم چی میگن؟ یک عمر از هممون گذشت نفهمیدیم این عرف و این مردم مورد نظر کیا هستن که تو خصوصی ترین مسائل و رفتاری و حتی لباس پوشیدنمون باید پایبند قوانین بدبینانه و سختگیرانش بشیم. این عرف بددل بدچشم کی بود و توسط کی قوانینش وضع میشد که در نتیجهش این نسل‌های عقده‌ای از لحاظ روحی و رفتاری رو به بار آورد؟ عرفی که روزگاری عقد دخترعمو و پسرعمو رو تو آسمونا می‌بست، روابط تمام دخترعموها و دخترخاله‌ها و دخترای همسایه و غیره رو با تمام پسرعموها و پسرعموها و غیره رو نامشروع و عیب میدونست. این عرف بددل بی‌رحم و بی‌صاحب مثل بختک افتاده بود رو مسئولیت ما بچه‌ها. وقتی به جوانی رسیدیم، تمام عیب‌ها و عرف‌ها تبدیل به قوانین اساسی و مقرراتی شده بود که بی‌رحمانه براش حکم صادر می‌کردن. از شلاق بگیر تا حبس و زندان و اعدام. سال‌هاست که همون عرف رو سوار ون کردن و کوچه به کوچه، خیابون به خیابون ایرانمون رو میچرخونن. جوانای سرپیچ از عرف رو سوار ون میکنن تا به زور و حتی ضربه مغزی جوانها و انسانها رو پایبند قوانین جدید یا همون عرف سابق بکنن. 50 سال به بالهامون حق اعتراض ندارن. اعتراض ممنوع. این شما بودید که روزگاری به زور همین عرف و مردم چی میگن ها که قبل از گشت ارشاد سه‌بعدی قابل رؤیت نبود، چند نسل از بچه‌ها و بچه‌هاتون رو به زور همین عرف بی‌رحم و بی‌شرم تربیت کردید. تمام سوالات و پرسش‌های نوجوانای اون سالها رو به شلاق همین عرف خفه کردید. و الان دم از آزادی و اعتراض میزنید. چند صد هزار نفر از اون جوانایی که زیر این وهم و فشار شما از ایران رفتند و شما پدر مادرهای سختگیر گذشته رو با پیریتون تنها گذاشتن. نه اونها به کمال رسیدند و نه شما به آسایش. بچه‌های مهاجری که در غربت تو کمپ و پانسیون میخوابند و پدر مادرهاشون هم در تنهایی و پیری و شاید هم آسایشگاه سالمندان. این نتیجه حکم نهایی جامعه‌ایه که عرف و مردم چی میگن رو به علم و تربیت و روانشناسی ترجیح داده. با این افکار و متد تربیتیمون ایران رو تبدیل کردیم به یک آسایشگاه روانی روباز. قبلا میگفتیم فرار مغزها و نخبه‌ها، الان ما میتونیم بگیم فرار جوانهایی با کلی اختلال روانی و عقده‌های سرکوب شده. با تفکیک اجباری و جنسیتی و جدا کردن تمام روابط اجتماعی و رفتاری دخترها و پسرها،
باعث شدیم که دیگه شناخت درستی از هم نداشته باشن. همه چیز درگیر یک سوء تفاهم عجیب بین عشق و غریزه است. وقتی این جوان‌ها دیدن و صحبت کردنشون با هم ممنوع شد، همین عدم شناخت کافی باعث انتخاب‌ها و ازدواج‌های اشتباه شد. آدمایی که همدیگر رو میشناسن چون نقاط ضعف و قدرت همدیگر رو میدونن و شاید هم آتو دارن از هم، با هم قهر میکنن. اما آدمایی که همدیگر رو نمیشناسن با هم دعوا میکنن و حتی دست به خشونت هم میزنن. این دختر و پسرهای سابق، یعنی همین زن و شوهرهای جدید، نتونستن به واسطه فشار عرف و قوانین سخت تفکیک جنسیتی همسر آیندهشون رو به درستی بشناسن. قهر جاشو به دعوا داد، مدارا و صلح هم جاشو به طلاق داد. در آخر هم کار به اینجا کشیده که آمار خیانت و طلاق و طلاق کشی سر به فلک کشیده. آیا این کلمات زن ستیزی و مرد ستیزی در ایران زایده و نتیجه این تفکیک جنسیتی و سیاست عرف تو جامعه ما نیست؟ اون جمله معروف روز خواستگاری راجع به مهریه رو یادتونه؟ کی داده کی گرفته؟ حالا عرف بیاد این زندانیای مهریه رو از زندون آزاد کنه و جوونیشون رو بهشون برگردونه. نه فقط در مورد مهریه که میگفتن کی داده و کی گرفته. خیلی چیزاشون رو دادن و خیلی هم خیلی چیزا اونو گرفتن. حالا ما موندیم و یه جامعه بدون عرف و اخلاق که نه حجاب رو میتونه حذف کنه و نه بی‌حجابی رو. چی میگفت ایرج جنتی عطایی؟ خونه این خونه ویرون واسه من 1000 تا خاطره داره. خونه این خونه خالی چه روزایی رو به یادم میاره. اون روزا یادم نمیره. دیوار خونه پر از پنجره بود. تا افق همسایه ما دریا بود، ستاره بود، منظره بود. پدرم میگفت قدیما کینه هامون رو دور انداخته بودیم. توی برف و باد و بارون خونه رو با قلبمون ساخته بودیم. خونه عشق مادرم بود که تو باغچش گل اطلسی میکاشت. خونه روح پدرم بود، چیزی رو هم پای خونه دوست نداشت. خونه جای بازی برای آفتاب و آب بود. سیل غارتگر اومد، از تو رودخونه گذشت. پلا رو شکست و تند زد و از خونه گذشت. دست غارتگر سیل خونه رو بیرونه کرد. پدر پیرم رو کشت، مادر رو دیوونه کرد. حالا من موندم و این بیرونه ها پر خشم و کینه دیوونه ها. من زخمی، من خسته، من پاک، می نویسم آخرین حرف رو خاک. کی میاد دست توی دستم بذاره تا بسازیم خونمونو دوباره؟ دوستان، جامعه‌ای که نه حجاب رو میتونه حذف کنه و نه بی‌حجابی رو، آدماش دچار زخم معده میشن و واسه هضم هر چیزی به مشکل برمیخورن. اول باید این جامعه رو به جامعه‌ای سالم تبدیل کنیم. یکی از راه‌های نجات این جامعه ادب و احترام متقابله. هم حرف و ایده خودمون رو مطرح کنیم و هم اجازه بدیم طرف مقابلمون، طرف مخالف یا هر طرف دیگه‌ای هم فرصت ابراز عقایدش رو بتونه پیدا کنه. اینجوریه که کم کم احترام متقابل بین اقشار و افکار مختلف جامعهمون دوباره برقرار میشه و حداقل اگه نمیتونیم جمله مشترکی رو با هم تلفظ کنیم، حداقل میتونیم به یک افق مشترک نگاه کنیم و دل ببندیم به امید اون روزی که همه با هم دوباره مهربون باشیم. دوستان، در اینجا به انتهای این ویدیو میرسیم. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و خدا نگهدار.